ساب روتین دیفلاکس. در این قسمت میخوام در مورد این ساب روتین باهاتون صحبت کنم و بهتون توضیحاتش بدم. خیلی خوب، ساب روتین دیفلاکس وارد خود سایت آواگوس بشید. اینجا در قسمت دیفلاکس همونجور که بهتون توضیح دادم، اینجا وارد یوزر ساب روتین استاندارد خودتون و دیفلاکس رو میزنید. وقتی که وارد دیفلاکس بشید، اینجا قسمت آبی رنگش که ببینید میگه دو تا متریال میاد به ما توضیح میده. یکیش ترمال لود هستش، یکیش مس دیفیوژنش هستش که همون مربوط به توزیع غیر یک نواخت شار در تحلیل انتقال حرارت یا تحلیل انتقال جرم میاد به ما صحبت میکنه و میگه که چی هستش و باید در واقع وقتی از این تحلیل خواستیم استفاده کنیم باید بیام تو ساب روتین دیفلاکس وقتی تحلیلمون یه تحلیل انتقال حرارت یا انتقال جرم باشه. خیلی خوبه، تحلیل انتقال حرارت انتقال جرم توضیح بهتون بدم. انتقال حرارت همون نرخ انرژی منتقل شده بر واحد سطح هستش که حالا بر واحد حجمم تو این آواکوس میگه میتونید استفاده کنید و انتقال جرم هم نرخ جرم انتقال یافته بر واحد سطح که اینجا بر واحد حجمم میشه استفاده کرد. خود آواکوس به ما گفته که میتونیم این کارو انجام بدیم. حالا اون چیزی که من خوندم داره اینو بیان میکنه، حالا به صورت فارسیش بهتون بیان کردم که چطور بده. این همون ساب روتینی هستش که در قسمت ساب روتین باید بنویسید، حتما ازش استفاده میکنید. متغیرهایی که باید تعریفش کنید یکیش فلاکس 1 یکیش هم فلاکس 2 هستش که حالا فلاکس 1 مربوط به اندازه شار حرارتی یا جرمش هستش و فلاکس 2 هم که اینجا وجود داره بستگی به اینکه انتقال حرارت یا انتقال جرم به ما میگه که چی هستش و چطور باید ازش استفاده کنیم. خیلی خوب، پس اینا بهتون توضیح دادم. اون متغیرهایی که باید استفاده کنید تا این دوتا رو برای خودت تعریف کنی یکیش سال هستش که بقیه‌اش حالا استفاده کردیم و بهتون توضیح دادم. فقط این قسمت سال رو بهتون میگم که چی هستش. SOL مقدار تقریبی دمای ما هستش. حالا اون چیزی که اینجا وجود داره مقدار تقریبی دما رو داره بیان میکنه و به این صورت اینا هم که دیگه قبلا خوندیم و بعداً بهتون توضیح قبلی غیر از این پریسی که اینجا وجود داره. پریس هم به صورت فارسی اگه بخوام بیان کنم مقدار فعلی تنش فشاری معادل در نقاط انتگرالگیری رو داره برای ما بیان میکنه. این چیزی که در واقع در اینجا وجود داره حالا من فارسیشو براتون بیان کردم که داشته باشید. خیلی خب، اینم از توضیح ساب روتین دیفلاکس میخوام بهتون بگم. حالا برم رو مثالی که میخوام براتون بیان کنم. این مثالی هستش که میخوام راجعش باهاتون صحبت کنم. مثالی هستش که در واقع حالا مثال اول دو تا مثال هست، یکی این مثاله یکی هم این مثاله. مثال اولی که اینجا وجود داره خب طبیعتا میتونیم هم تو CAE تحلیلش کنیم هم میتونیم اونو توی ساب روتین برای خودتون تحلیل کنید. حالا من دو تاشو براتون انجام میدم که داشته باشید جوابا هم ببینید که یکی هستش. بعدش این ساب روتینی که اینجا وجود داره چون تابعی از دما هستش نمیتونیم تو CAE برای خودمون تحلیل کنیم، پس حتما باید از ساب روتین نویسی استفاده کنیم. خیلی خوب، وارد آواکوس خودم بشم و برم مثال براتون حل کنم. کرییت پارت رو میزنم. مثالی که اینجا میخوام از پلنار هستش، حالا میخوام دو بعدی سه بعدی باشه چون فلاکسی که بهش وارد میشه در واقع بدون حالت سومش هستش، پس غیر سه بعدی هستش. دیفورمیبل، شل و پلنار برای من باشه. چون اونجا هم 200 بودش بر ما، اینجا براتون میدنم 400 یا 300 فرق نمیکنه. کانتینیو رو میزنم، قسمت مربع رو براتون انتخاب میکنم. ابعادش بود 200%، من اینجا براتون میدم 150. اوکی رو میزنم و بعدش هم میدم منفی 100 و منفی 50. به این صورت پس براتون انتخاب کردم اون مربعی که می‌خواستیم ایجادش کنیم. خیلی خوب، از این میام بیرون. حالا میتونید به صورت فول دیفاین برای خودتون بذارید، من این کارو انجام نمیدم، نیاز نیست. خیلی خوب، پس این از ماژول پارتی که بهتون توضیح دادم. حالا وارد ماژول پراپرتی میشیم. در ماژول پراپرتی متریال رو باید تعریف کنیم. وارد قسمت متریال خودم میشم. اینجا حتما باید دنسیتی تعریف کنید چون استپی که میخوام تعریف کنم هیت ترانسفر هستش. باید دنسیتیش هم حتما تعریف کنید، خیلی مهم هستش. اینجا دنسیتی که داره اینجا برای ما هستش 7.85. این منفی 9 براش در نظر گرفتم و اینو براش انتخاب کردم و بعدش میام در قسمت ترمال کانداکتیویتی که داره اینجا براتون من میذارم 45 باشه و در قسمت بعدی که اینجا میخوام بگم اسپسیفیک هیت هستش. دمای ویژه‌ای که این قطعه داره حالا برای ما هست 420 ای در 6. خیلی خوب، اینو براتون در نظر گرفتم و ایجادش کردم. پس این چیزایی هستش، متریالی هست که برای قسمت هیت ترانسفر باید تعریفش کنید. خیلی خوب، اینا رو براتون اوکی میکنم و ایجادش میکنم. حالا من یک فایل آماده هم دارم که در قسمت تلگرام براتون میذارم. حتما تو کانال تلگرام ما عضو بشید، خیلی مطالب مفید اینجا براتون میذارم. حالا در این قسمت هم در مورد متریال میخوام بذارم، حتما برید عضو بشید و داشته باشید کانال تلگرام ما رو. خیلی خوب، وارد سکشنش میشم. حالا شل هستش، هوموژن هستش، کانتینیو رو میزنم. مقداری که داره براتون 1 میزنم، اون سیکنسی که در واقع داره. خیلی خوب، از نام دست نزنید، بذارید همین حالت باشه. اینجا از آزادی سکشن میزنم، نمیخوام ست برام تعریف بشه کل قطعه و میدلم باشه. اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. قطعه حساب شد، یعنی متریال داره. حالا وارد ماژول اسمبلی میشم. در اسمبلی فقط بعد قطعه رو بیارم حالت
ایونت میذارم اوکی میکنم. بعد قسمت بعدی ماژول استپ هم هستش، وارد ماژول استپ هم میشم اینیشیال باشه و اینجا از قسمت هیت ترانسفر همونطور که بهتون توضیح دادم اوکی رو میزنم. تایم پریودی که داره رو من اینجا براتون میدم 10 اینکریمنت هم که داره، حتما بعد وارد این قسمت بشید و این ماکسیمم مقداری که دما در هر اینکریمنت میتونه داشته باشه رو حتما باید برای خودتون فعالش کنید. یعنی اینجا اوکی رو بزنم ببینید ارور من میده، میگه حتما باید این ماکسیمم مقداری که دما در هر اینکریمنت داره رو میتونی برای خودت فعال کنی که اینجا باید فعال کنم. یکو براتون میزنم، اینم میزنم که توی اینکریمنت به من جواب نده، تو 10 تا اینکریمنت جواب رو من بده. خیلی خوب اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. حالا مثلا میتونید برید تو هیچ ترانسفر خودتون، تو هیستوری خودتون کانتینیو رو بزنید، اون ترمالی که میخواید رو برای خودتون فعال کنید. حالا اینجا نیاز نیست برای من این کارو انجام بدم، البته یه رو هم در قسمت ماژول جاب به ما میده که حتما باید هیستوری اتود برای خودت فعال کنی. حالا نیاز نیست برای من اینجا نمیذارم براتون. خیلی خوب اینم از ماژول استپ. وارد ماژول اینکریمنت که نمیخوام اینجا صحبت کنیم، اونجا فیلم کاندیشن نمیخوام براتون بزنم، وارد ماژول لودش میشم. در ماژول لود بذارید اول برم مشو بزنم، بعدش دو تا مدلش براتون کنم، یکی سی ای یکی ساب روتین، بعدش لودا رو براتون تعریف کنم. خیلی خوب اینجا وارد ماژول مشش میشم. مشی که اینجا میخوام تعریف کنم مش 5 هستش، خورده ترش میزنم اوکی میکنم. حتی نمیخوام بشه فری برای من باشه، اینجا وارد قسمت مشش میشم. اینجا از قسمت کواد استفاده میکنم، استراکچر اوکی رو میزنم. خیلی خوب وارد قسمت المنت مش خودم میشم. مشی که اینجا میخوام تعریف کنم از نوع هیت ترانسفر هستش. خیلی خوب اینو براتون انتخاب میکنم، لینیر و استاندارد هم باشه اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. بعدش در واقع میام اینجا مشو براتون میزنم، یسو میزنم. این مشی هستش که برای این قصه در نظر گرفتم، مش خوبی هستش. حالا وارد ماژول جابش میشم. جابی که اینجا میخوام براتون تعریف، البته یه بار روی این مدل براتون میزنم. اینجا اون ساب روتینی که داره، اینجا ابسولوت تمپرچری هم که داره من براتون میدم منفی 273/15. این عدد رو براتون انتخاب میکنم اوکی میکنم. خیلی خوب اینجا میام از قسمت کپی مدل براتون استفاده میکنم. مدلی که اینجا میخوام بزنم از نوع دیفلاکس هستش. خیلی خوب دیفلاکس رو اینجا براتون مینویسم، ساب روتین دیفلاکس اوکی میکنم و ایجادش میکنم. خیلی خوب اینجا هم از قسمت رینیم استفاده میکنم که اینجا سی ای ای باشه برام. خیلی خوب سی ای ای رو براتون نوشتم، اونجا هم دیفلاکس اوکی رو میزنم و حالا وارد ماژول لودش میشم. در اینجا لودی که میخوام تعریف کنم، خب در اینجا سی ای ای هستش دیگه. خیلی خوب کرییت لود رو میزنم، میگه حالا از کدوم میخوای استفاده کنی. تو اینیشیال که چیزی نمیتونم ایجاد کنم، ببینید کاملا برام بسته است. و در قسمت استپ وارد ترمالش میشم، میخوام یک بادی هیت بهش بدم. خیلی خوب اینجا حالا میتونید برای خودتون بنویسید بادی هیت که اشتباه نکنید. اینجا حالا من نیاز نیست این کارو انجام نمیدم، همین بادی هیت فلاکس رو اینجا براتون میزنم، کانتینیو میزنم، کل مجموعه رو انتخاب میکنم دان. اینجا حالا نمیخوام از قسمت ساب روتین چون سی ای هستش یونیفرم باشه برای من. البته بعد یه امپلیتیود و یه دیستریبیوشن حتما براش تعریف کنه. اینجا وارد دیستریبیوشنش میشم، اکسپرشن فیلد رو براتون انتخاب میکنم. این یه چیزی هم که داره طبق اون چیزی که سوال هستش برام دیگه. بذارید من سوال رو براتون بیارم. سینوس پی ایکس تقسیم بر 100 در سینوس پی وای تقسیم بر 50. خیلی خب پس اینو من سریع براتون بنویسم. ران. خیلی خب این تابعی هستش که طبق سوال براتون نوشتم، سینوس پی ایکس تقسیم بر 100 و سینوس پی وای تقسیم بر 50، همون چیزی که در سوال برام وجود داره. خیلی خب پس اینو بیایم در خودتون در قسمت انالیتیکال فیلد بنویسید، اوکی رو بزنید، اینجا روی انالیتیکال فیلد 1 برای خودتون قرار بدید. خیلی خب امپلیتیود هم باید براش تعریف کنم، از نوع پریودیک باشه، کانتینیو رو میزنم. حالا میخوای اگه تابعش هم ببینی بیاید اینجا اینو برای خودتون بزنید، یه بار که روش کلیک کنید وارد خود سایت آباکوس میشه، اون تابع رو براتون میاره. حالا من در قسمت اول بهتون توضیح دادم، نمیخوام اینجا واردش بشم. اینجا خب 10 رو براش میزنم، 10 در 3.14 بعد بهش بدم دیگه. اینجا 3.14 150. خیلی خب اینو براتون انتخاب میکنم 3.14 رو. اینجا استارتینگ تایمی که داره اینجا من براتون میزنم 0 باشه، اینیشیالش هم 0 باشه، فقط آی که داره 1 اینم براتون میدم 0. خیلی خب پس اینو برای خودتون انتخاب کنید، اینو در واقع بزنید در اینجا و اوکی رو بزنید. اینجا اینو روی امپ 1 برای خودتون قرار بدید. خیلی خب پس این از انالیتیکال فیلد و امپلیتیودی که بهتون توضیح دادم. مگنیتیودی هم که داره من اینجا براتون قرار میدم روی 1. این از لودی که در قسمت مدل سی ای خودمون تعریف کردیم و ایجادش کردم. ببینید این براتون ایجاد میشه. خیلی خب حالا وارد مدل دیفلاکسش میشم. اینجا کرییت لود رو میزنم، ترمال بادی هیت فلاکس رو براتون انتخاب میکنم، کل مجموعه دان رو میزنم، فقط اینو روی یوزر دیفاین قرار میدم، اینجا اینو 1 میزنم. همین کار کافی هستش. خیلی خوب اوکی رو بزنید و ایجادش کنید. این از دو تا ماژولی که براتون ایجاد کردم. حالا وارد جابش شدم. اینجا جاب بذارید اینو براتون بزنم سی ای ای باشه، اینجا انتخاب میکنم کانتینیو، فقط اینو روی 8 براتون میذارم که جوابمو سریعتر ایجاد بشه. اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. و قسمت بعدی که میخوام بزنم کرییت رو میزنم، دیفلاکس نامش هم تغییر میدم روی دیفلاکس خودم و اینجا کانتینیو رو میزنم و اینجا فقط اینو بعد روی 8 قرار بدم و اوکی کنم و اینجا وارد جنرالش میشم. اون فایلی که قبلا ایجاد کردی و بعد برای خودت بیاری و اینجا برای خودت اتچ کنی در واقع. خیلی خب من اینجا اینو براتون میزنم. دیفلاکس فایل .4 قبلا براتون ایجاد کردم، کاملا خالی هستش. الان بازش میکنم با هم دیگه میبینید. خیلی خب اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. اینم
از دو تا ساب روتینی که براتون ایجاد کردم. اول میرم ساب روتین رو براتون مینویسم، بعدش میام اینجا از قسمت سابمیت استفاده میکنم و میریم جوابا رو با هم دیگه میبینیم. خیلی خوب، بذاریم ساب روتین رو براتون بیارم. خیلی خوب، این ساب روتینی هستش که اینجا برای خودم نوشتم، حالا چیزی ننوشته، کانال خالی هستش. حالا بعد برم وارد سایت آباکوس خودم بشم، اون چیزی که اینجا وجود داره رو همونطور که بهتون اول از سوال بهتون توضیح دادم اول جلسه، اینجا اینو کنترل سی میزنم، وارد این قسمت میشم، یه کنترل وی میکنم. خیلی خوب، اینو هم براتون میبندم دیگه، وارد سایتش نمیشم، اون سایتش نمیشم. حتما میگه باید اون فلاکس 1 و فلاکس 2 رو برای خودت تعریف کنی. خیلی خوب، من ساب روتینش رو سریع براتون مینویسم، بعداً بهتون توضیح میدم که چیکار کردم و چیکار باید انجام بدید. ران. خیلی خب، این ساب روتینی هستش که در اینجا باید برای خودتون بنویسید. بذارید من بزرگش کنم که داشته باشیدش. اول خب خیلی ساده هستش دیگه. اول اومدم یک پی رو براتون تعریف کردم، دو تا آ سینوس 1، بعدش اومدم گفتم تای تی برابر است با تایم 1 و ایکس برابر است با کورس 1 و ایگری هم برابر است با کورس 2 که اینجا دارید میبینید. بعدش فلاکس 1 و فلاکس 2 رو براتون تعریف کردم. فلاکس 1ش که این مقدار بودش برای ما همونجور که در سوال دیدید و فلاکس 2ش هم این هستش برای ما همونجور که دارید میبینید که صفر اینجا براتون در نظر گرفتم. خیلی خب، اینو بس بیاید برای خودتون بنویسید. حالا میام وارد قاعده ساب روتینش میشم. البته اول باید کنترل اس رو بزنم کامل سیوش کنم براتون. اینجا وارد خود سابش میشم، اینجا سابمیت میکنم. اول سی ای رو ببینید، اینجا این اروری که به ما داد حواستون باشه، همونطور که در قسمت ماژول استپ بهتون توضیح دادم گفتم یه ارور هیستوری اوتپوت به ما میده چون باید تیکش رو فعال میکردیم. خیلی خب، ما اینجا اوکی رو میزنم، میگم نیاز نیست، فقط اون جوابی که میخوای رو برای من بگید. خیلی خب، به حالت رانینگ هم در اومد، ببینم کامپلیت میشه برای ما یا خیر. خیلی خب، به حالت کامپلیت در اومده این مدل سی ای. حالا وارد مدل دیفلاکسش میشم، اینجا اینم براتون سابمیت میکنم. اینجا میگه بعد از هیستوری اوتپوت تیکش رو فعال میکردی. حالا این کار براتون انجام ندادم، ببینم اتفاقی که برای من میفته چه اتفاقی هستش. اینم برای من بله به حالت رانینگ در اومده، ببینم با من کامپلیت میشه یا خیر. خیلی خب، هر دو تا به حالت کامپلیت در اومدن. حالا وارد قسمت ریزالت کار میشم، اینجا قسمت ویو رو میزنم، کرییت ویو پورت رو میزنم، کرییت میکنم و اینجا میام از قسمت ورتیکال براتون استفاده میکنم. هر تا روی سی ای قرار داره، من میام اینجا وارد ماژول جاب این قسمت میشم و اینجا روی دیفلاکس قرار میدم و ریزالتش رو براتون میارم. خیلی خب، این روی دیفلاکس هستش، اینم روی سی ای هستش. حالا در واقع میام اینجا اینو براتون میزنم، ببینید به این صورت داره برای من تغییر میکنه، اینم به همین صورت داره ایجاد میشه برام. چیزی که اشتباه هستش، ببینید این به این حالت در اومده. اینجا برام وارد ساب روتین خودم بشم، اینجا ببینید اینجا من از پی استفاده نکردم، اینجا اینو براتون 10 زدم، به خاطر همین جوابا با هم دیگه فرق میکنه. خیلی خب، بذارید من اینم رو حالت پی براتون قرار بدم که بفهمید اشتباهی ما نکردیم، جوابا با هم فرق نمیکنه. خیلی خب، پس میام اینجا این حالا کنترل اس رو میزنم، اینجا میام اینجا قرار میگیرم، اینو روی مدل جابش میذارم به این صورت مدل جاب و اینجا یه بار دیگه از این سابمیت میکنم، ببینم اون جوابی که حالا به من میده چی هستش. خیلی خب، ببینم به حالت رانینگ در میاد یا خیر. خیلی خب، به حالت رانینگ در اومده. خیلی خب، به حالت کامپلیت در اومده. حالا میام اینجا وارد ریزالتش میشم، اینجا اینو براتون میزنم ببینم چی میشه. خیلی خب، حالا کاملا با هم دیگه یکی شدن جوابایی که با هم دیگه دارن. حالا یه خورده اون عددا با هم دیگه فرق میکنه، حالا یه بعد حد صدم هستش دیگه، زیاد به اون صورت فرق آنچنانی نخواهد کرد. خیلی خب، پس این از دو تا جوابی که براتون گرفتم، هم از ساب روتین هم از سی ای اومدم این کارو براتون انجام دادم. حالا میتونید اونجا برید امتیاز دمایی هم که داره میتونید برای خودتون برید ببینیدش. بذارید اینم روی این قرار بدم، امتیاز رو براتون بیارم، ببینید به این صورت داره برای ما تغییر میکنه. اون دماهایی که دارن هم مدل سی ای هم مدل ساب روتین کاملا هم درست هستش. حالا دیگه مدل سی ای رو اینجا نمیخوام، اینو براتون میبندم، اینم بزرگش میکنم که داشته باشیدش. حالا میخوام برم اون مثال دوم که نمیتونستین تو سی ای براتون حل کنم و اونجا براتون حل کنم. خیلی خب، پس میام وارد ساب روتین خودم میشم و ساب روتینش رو باید بنویسم. تمام چیزاش یکی هستش، فقط اون ساب روتینی که داره متفاوت هست. البته حواسمون باشه اینجا میخوام حالا یه خورده سخت‌تر کنم اون ساب روتینی که داره رو. بذارید اونجا من سرفیس بهتون بدم. خیلی خب، وارد قسمت اسمبلی میشم، اونجا وارد تولش میشم، یه پارتیشن براتون میزنم و به قطعه رو به 4 قسمت تقسیم میکنم، همونطور که جلسه قبل بهتون توضیح دادم. یه رایت آپ و یه باتم آپ و اینجا براتون تعریف کنم و سرفیس لازم رو بریم ازش بگیریم. خیلی خب، پس اینجا میام اینجا وارد سل خودم میشم. بله، میخوام نسبت به دو تا نقطه برای من ایجاد کنه. خیلی خب، این دو تا نقطه رو براتون انتخاب میکنم. این دو تا نقطه‌ای هستش که میخوام پارتیشن برای من بزنه. خیلی خب، کریت پارتیشن رو میزنم، این اولین چیزی که برای من ایجاد کرد. دو تا صفر انتخاب میکنم دان و این دو تا پارتیشن بعدی هستش که میخوام برای من بزنه و قطعه رو به 4 قسمت تقسیم کنه. خیلی خب، قطعه برای من به 4 قسمت به این صورت تقسیم شده. حالا باید برم و در قسمت ماژول لود خودم قرار بگیرم و یه سرفیس دیگه بهش بدم،
یه لود دیگه بهش بدم که اینجا برای من ایجاد بشه. خیلی خب وارد لود خودم میشم. این دفعه میخوام از سرفیس هیت فلاکس براتون استفاده کنم. من نامشم به این صورت براتون تغییر میدم. خیلی خب نامش رو به این صورت براتون تغییر میدم. سرفیس هیت رو براتون میزنم. استپ 1 برای من باشه هیت فلاکس. کانتینیو رو میزنم. حالا میگه نمیتونی با این نام برای خود انتخاب کنی. خیلی خب من اینجا بذارید همون صرف رو براش بزنم. صرف رو اینجوری براش انتخاب میکنم. کانتینیو رو میزنم. حالا میخوام ست برای من تعریف بشه. نامش هم من اینجا سریع براتون بنویسم. خیلی خب این نامو براش انتخاب کردم. سرفیس رایت آف. خیلی خب اینجا قسمت راست و بالاشو براتون انتخاب میکنم. این سرفیس هستش که میخوام ایجاد بشه. خیلی خب اوکی رو میزنم. اینجا میخوام از ساب روتین براتون استفاده کنم. اینجا اینو روی 1 قرار میدم و اوکیش میکنم. خیلی خب یه سرفیس دیگه در این قسمت پایین بعد براتون ایجاد کنم. خیلی خب اینجا سریع من اینو میزنم. استپ 1 سرفیس رو انتخاب میکنم. کانتینیو نامش هم سریع اینجا براتون بزنم و اینجا خیلی خب این نامو براش انتخاب کردم. سرفیس لفت داون رو براتون انتخاب کردم. این سرفیس رو انتخاب میکنم. قسمت چپ و پایین داون رو براتون میزنم. اینجا روی ساب روتین براتون قرار میدم و اینو رو 1 میکنم. خیلی خوب اوکیش کردم و ایجادش کردم. این از دو تا ساب روتینی که می‌خواستم بهش اضافه کنم و ایجادش کردم در دو تا کرییت لود خودم. خیلی خوب حالا وارد مدول جابش میشم. جابی که اینجا حالا دست میزنه. اول میخوام برام اون ساب روتین رو براتون بنویسم، بهتون توضیح بدم، بعدش در واقع وارد جابش میشم و از سابمیت میکنم. خیلی خوب من ساب روتینش رو سریع براتون بنویسم، بعدش کامل بهتون توضیح میدم. run. خیلی خب اون چی که بعد بنویسید به این صورت اومدم براتون نوشتم. الان بهتون توضیح میدم که چی هستش. خیلی خب گفتم که اول که اینا رو اومدم براتون تعریف کردم، بعدش اومدم گفتم اگر جی ال تایپش برابر با 1 باشه بیا فلاکسش رو برابر با این بر من قرار بده و فلاکس 2 هم همون 0 باشه. همون مثال اولی هستش که براتون ایجاد کرد. اگر جی ال تایپش برابر با 0 باشه اومدم استیم براتون تعریف کردم که اگر استیمش برابر با اون رایت آپ ما باشه، همونطور که در سی ای یا مدول همونطور که در مدول لود براتون تعریفش کردم، اگر این مقدار باشه بیا بر من بگو که ای به توان اون SOL هم که میدونید چی بود دیگه. SOL اون مقدار تقریبی دمای ما هستش و بیا به اون تابعی که هستش رو برای من بنویس که همون تابع بالای ما هستش. بعدش هم اومدم گفتم اگر لفت تایمش این بود همین مقدار بالا فقط یک منفی بهش اضافه کردم. به این صورت اینو براتون نوشتمش جوری بشه بر ما. خیلی خوب اون سوالم بذارید براتون بیارم در اینجا براتون قرار بدم، حالا کوچیک‌ترش کنم که داشته باشیدش. ببینید این چیزی هستش که اینجا بر ما ایجاد شده. ای به توان تتا یا ای به توان اون SOL ما هستش که اینجا در ساب روتین براتون نوشتمش. خیلی خب پس اینو بیاید اینجا برای خودتون بنویسید. حالا من در قسمت توضیحات هم براتون میذارم، میتونید اونجا هم ببینید و ازش استفاده کنید. خیلی خب یه کنترل اس میزنم اگر غلط نداشته باشیم. حالا خیلی خب اینجا میام وارد قسمت ماژول جابش میشم. ماژول جابو براتون میارم. خیلی خب بعد اینجا سابمیت کنم ببینم غلطی نداریم. اگر غلط داشتیم که حالا میام بهتون توضیحش میدم که چیکار باید بکنیم. خیلی خب اینجا ابورت شده برای ما. بریم مشکل کار کجاست. وارد فایل دات لاگ میشم. فایل دات لاگش در واقع این هستش. دو تا ارور به من داده. یکیش میگه که ارور سینتکس ارور هستش که میگه از در واقع دن استفاده نکردی در حلقه else if و اینجا هم ارور میگه در خط 24. بله این برای ما تعریف نشد. خیلی میام اینجا براتون قرار میگیرم. اینجا من اینو که به صورت پرانتز براتون داده بودم و عوضش کردم به این صورت دادم و در خط 18 اومدم اینجا جی ال تایپش اومدم دن براتون قرار دادم که قبلا وجود نداشتش. خیلی خب پس به این صورت اومدم این ارور رو براتون برطرف کردم. حالا کنترل اس رو میزنم و سابمیتش میکنم ببینم بازم ارور به من میده یا خیر. به حالت رانینگ در اومده. خیلی خوب اینم از جاب دیفلاکسی که براتون گرفتم به حالت کامپلت در اومده و کاملا درست بوده. فقط حواستون به این باشه که اینجا این سرفیس رو باید به صورت کاملا حروف بزرگ بنویسید وگرنه ازتون ارور میگیره. خیلی خوب پس بیاین اینجا سابمیت رو بزنید و سابمیت که زدم کامپلت شده. ریزالت رو میزنم. ببینید چون این چیز طبیعی هستش دیگه که اینجا و اینجاش هم رو وارد کرده بودیم اینجاش قرمز باشه. خیلی خوب کاملا طبیعی هستش. این T11 که همون دمای ما هستش. مثلا میتونید گریدش هم داشته باشید که به این صورت داره تغییر میکنه. اعدادی هم که داره پس به این صورت هستش دیگه. این عدد میتونه بیشترین مقدار یا بیشترین دمایی باشه که به این متریال یا به این قطعه داره وارد میشه. خیلی خوب بذارید به صورت فیلم هم براتون بزنم که داشته باشیدش. دارید یه خورده سرعتش هم کمتر کنم در اینجا براتون اپلای رو بزنم. ببینید به این صورت داره این قطعه تغییر شکل. خیلی خوب بچه‌ها پس ممنون که تا اینجا با ما بودید. خیلی هم طولانی شد این قسمت. این دو تا ویدیویی که در اینجا براتون قرار میدم حتما بزنید روش برید ببینید. آموزش ساب روتین ما هستش. تا قسمت دیگر شما رو به خدای بزرگ میسپارم. چهار همیشگی ما با ما مکانیک شو. بای بای.